درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. نخست مرور خواهیم داشت بر خلاصه ای از مهمترین خبرها. حسینی سلامی فرمانده سپاه پاسداران ادعا کرد که آمادگی پدافند هوایی این کشور باعث ناکامی و خطای محاسباتی حمله های هوایی اسرائیل شده است. جمهوری اسلامی باز هم پاسارگاد و تخت جمشید را در روز کوروش تعطیل کرد. سپاه پاسداران میگوید که 4 تن از عوامل حمله مسلحانه تفتان بازداشت شدند. نرگس محمدی بعد از هفته ها ممانعت ماموران امنیتی به بیمارستان منتقل شد. عوامل و سازندگان فیلم کیک محبوب من در پرونده جدید به اشاعه فساد متهم شدند. دولت عراق رسما بابت اقدام اسرائیل در نقض حریم هوایی کشور به هنگام حمله به ایران به شورای امنیت شکایت کرد. دونالد ترامپ در مصاحبه با جو روگان از بزرگترین اشتباه خود پرده برداشت و سن سکته مغزی در ایران 10 سال پایین تر از دیگر نقاط جهان است. توجه شما را به مشروع خبرها جلب می کنم. امروز دوشنبه 27 اکتبر 2024 میلادی برابر است با 7 آبان ماه سال 1403 خورشیدی. با گذشت 2 روز از حمله اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی در خاک ایران و گمان زنی ها درباره نحوه واکنش نظامی جمهوری اسلامی، حسین سلامی فرمانده سپاه پاسداران روز دوشنبه 7 مهر ماه با انتشار بیانیه‌ای ادعا کرد که آمادگی پدافند هوایی کشور باعث ناکامی و خطای محاسباتی حمله های هوایی اسرائیل شده است. به گزارش رسانه‌های حکومتی، سلامی در ادامه لفاظی‌های مقامات جمهوری اسلامی در 2 روز گذشته تهدید کرد که این ناکامی پیامدهای سخت و غیر قابل پیش‌بینی برای اشغالگران به دنبال خواهد داشت. این فرمانده سپاه پاسداران در پیام دیگر به احمد رضا رادان، فرمانده کل انتظامی جمهوری اسلامی، درباره درگیری نظامی در منطقه تفتان استان سیستان و بلوچستان تاکید کرد که همزمانی این اقدام با عملیات رژیم صهیونیستی نشان دهنده هماهنگی دشمنان داخلی و خارجی ایران است. ادعای ناکامی اسرائیل از سوی مقامات جمهوری اسلامی در حالی است که ارتش اسرائیل به دنبال حملات بامداد شنبه خود اعلام کرده بود که تأسیسات ساخت موشک‌های مورد استفاده در حملات جمهوری اسلامی به این کشور را هدف قرار داده است. گفته می شود که 4 سامانه پدافند هوایی از جمله اهداف خاص اسرائیل بودند. به نوشته بالست جورنال، جنگنده های اسرائیلی به اهداف نظامی در 3 استان حمله کردند و این اهداف شامل 3 سامانه پدافند هوایی بود که روسیه به ایران تحویل داده بود و با نام S-300 شناخته می شود. این روزنامه آمریکایی گفته است که علاوه بر این 3 سامانه، 1 سامانه پدافند هوایی دیگر هم هدف قبل حمله قرار گرفت و به گفته یک مقام اسرائیلی تمامی این سامانه ها بعد از حملات اسرائیل دیگر قابل استفاده نیستند. از سوی دیگر حسین ابوترابی معاون روابط عمومی ارتش جمهوری اسلامی روز دوشنبه 7 آبان ماه اظهارات یک مقام سابق ارتش درباره شلیک 600 موشک از سوی اسرائیل به ایران را تکذیب کرد. سرتیپ محمد مختاری که از او به عنوان معاون سابق قرارگاه جنوب غرب ارتش یاد شده، امروز در سخنرانی در بروجرد مدعی شده بود که اسرائیل در حمله شنبه شب 600 موشک به سمت ایران شلیک کرده و ایران همه این موشک‌ها را منهدم کرده است. معاون روابط عمومی ارتش جمهوری اسلامی در واکنش به این اظهارات گفت سرتیپ دوم مختاری چند سال پیش از مجموعه نیروی زمینی ارتش بازنشسته شده و هم‌اکنون هیچ مسئولیتی در ارتش نداشته و فاقد دسترسی به اطلاعات است. حکومت ایران بار دیگر اسرائیل را به پاسخگویی با استفاده از همه ابزارها تهدید کرد.
اسماعیل بقائی سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی روز دوشنبه گفت که حکومت ایران از حق خود برای پاسخ به اسرائیل عدل نخواهد کرد و در این زمینه قاطع و جدی است. بقائی با بیان اینکه جمهوری اسلامی از همه ابزارها برای پاسخ قاطع استفاده خواهد کرد، گفت که نوع پاسخ حکومت ایران با در نظر گرفتن نوع حمله اسرائیل خواهد بود. شبکه اجتماعی ایکس حساب کاربری عبری زبان علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی را یک روز بعد از راه اندازی تعلیق کرد. کاربران در صورت ورود به این صفحه با پیامی روبرو می شوند که می گوید این حساب به دلیل نقض قوانین ایکس به حالت تعلیق در آمده است. این تعلیق ساعتی بعد از آن رخ داد که این حساب کاربری در پیامی تهدیدآمیز با بکارگیری ادبیات جمهوری اسلامی مدعی شد که اسرائیل دچار خطای محاسباتی شده و باید قدرت و اراده و ابتکار ملت ایران و جوانان کشور را به آنان فهماند. قوانین شبکه اجتماعی ایکس انتشار محتوای خشونت آمیز و نفرت انگیز را ممنوع می کند. دانشجویان دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران در اعتراض به تجاری سازی فضاهای دانشجویی، تفکیک جنسیتی و برگزاری نمایش سلبریتی محور با هدف سیاست زدایی از دانشگاه تجمع کردند. آنها در این تجمع شعارهایی در دفاع از حقوق کارگران و در راستای خیزش زندندگی آزادی سر دادند. شورای سنفی دانشجویان روز ششم آبان ماه در گزارشی نوشت که دانشجویان دانشگاه تهران در راستای حق اعتراض خود اقدام تجمع در مقابل زمین چمن دانشکده علوم اجتماعی کردند. شورای سنفی دانشجویان درباره این تجمع نوشت بعد از تأخیر در اجرای برنامه مورد اعتراض دانشجویان مشخص شد که تعدادی از سلبریتی ها در لحظات آخر از حضور در برنامه منصرف شده و برنامه بدون حضور ایشان آغاز شد. طبق این گزارش در همین حین نیروهای حراست دانشگاه که از ابتدای تحصن در جمعیت حضور داشتند با قرار گرفتن در مقابل در ورودی زمین چمن دانشکده مانع از خطاب قرار داده شدن مهمانان از سوی میزبانان معترض منع شده از حقوق بدیهی و قرائت بیانیه شدند. به نوشته این تشکل صنفی، دانشجویان در ادامه با سر دادن شعارهای زن زندگی آزادی و نه پادگان نه بنگاه درود بر دانشگاه اعتراض خود را بیان کردند و با خواندن بیانیه به تجمع خود پایان دادند. اخبار منتشر شده در رسانه‌های داخلی در ایران حاکی از آن است که مقامات جمهوری اسلامی بار دیگر جاده‌های منتهی به تخت جمشید و پاسارگاد را در روز هفتم آبان ماه مصادف با روز کوروش بسته‌اند و این تعطیلی احتمالاً تا دو روز دیگر هم برقرار خواهد بود. سایت خبری صدای میراث عصر روز یک شنبه ششم آبان ماه از مسدود شدن این جاده‌ها با فنس و نیوجرسی خبر داد و نوشت از چهارم آبان ماه نیروهای انتظامی و امنیتی در پاسارگاد مستقر شدند. این رسانه به نقل از منابع خود نوشت که محدودیت‌های ورود به این دو اثر تاریخی تا نهم آبان ماه تنها مختص شهروندان ایرانی است و تورها و گردشگران خارجی مشکلی برای بازدید از پاسارگاد و تخت جمشید ندارند. بر اساس این گزارش حتی کارکنان تخت جمشید هم باید در این روزها با مجوز به این مجموعه تردد کنند. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی میگوید که 4 تن از عوامل حمله مسلحانه تفتان که منجر به کشته شدن 10 تن از اعضای نیروی انتظامی شد بازداشت شدند. قرارگاه قدس جنوب شرق سپاه شامگاه یک شنبه ششم آبان ماه در بیانیه اعلام کرد که علاوه بر این 4 تن هم از عوامل حمله به نیروهای انتظامی کشته و عده‌ای زخمی و فراری شدند. این قرارگاه همچنین مدعی شد که این عملیات با بهره‌گیری از پهپادهای رزمی نیروی زمینی سپاه انجام شده است. در همین حال رسانه حالبش که اخبار سیستم و بلوچستان را پوشش می‌دهد، بامداد دوشنبه هفتم آبان ماه تصاویری از پرواز بالگرد نظامی در ارتفاع پایین بر فراز شهرستان زاهدان منتشر کرده است. کانال تلگرامی سابر نیوز نزدیک به نیروی زمینی سپاه پاسداران دقایقی بعد با انتشار همین تصاویر مدعی شد که عملیات برای دستگیری باقی مانده عوامل حمله مسلحانه تفتان همچنان ادامه دارد. پایگاه اطلاع رسانی پلیس سیستان و بلوچستان دو روز پیش اعلام کرده بود که 10 تن از سربازان و نیروهای کادر پاسگاه انتظامی گوهرکو
کوه شهرستان تفتان در یک حمله مسلحانه کشته شدند. نرگس محمدی برنده جایزه صلح نوبل و فعال حقوق بشر زندانی بعد از بیش از 2 ماه رنج بردن از مشکلات سلامتی و ممانعت ماموران از اعزام او به یک بیمارستان در تهران منتقل شد. تقی رحمانی همسر خانم محمدی که در فرانسه زندگی می کند روز یک شنبه 6 ماه در حساب‌های شبکه اجتماعی خود اعلام کرد که بعد از تقریبا 9 هفته بی‌توجهی پزشکی، نرگس محمدی سرانجام به لطف حمایت فعالان مدنی و حقوق بشری، ائتلاف آزادی نرگس و فشار جامعه جهانی و رسانه‌ها در بیمارستان بستری شد. به گفته رحمانی این تأخیر به همراه سالها زندان و حبس انفرادی به سلامت نرگس آسیب جدی وارد کرده است. اطلاعات منتشر شده نشان می‌دهند که مریم مقدم و بهتاش صنایع‌ها کارگردانان فیلم کیک محبوب من همراه با تهیه کننده، 2 بازیگر اصلی و تصویربردار این فیلم در پرونده جدید به اشاعه فساد از طریق تولید، توزیع و انتشار فیلم مبتذل متهم شدند. بر اساس این اطلاعات، لیلی فرهادپور و اسماعیل مهرابی بازیگران فیلم، محمد حدادی فیلمبردار و غلامرضا موسوی تهیه کننده اثر هم در این پرونده به اشاعه فساد متهم شدند. طبق گفته منابع آگاه، مقدم و صنایع‌ها در حال گذراندن جلسات بازپرسی بوده و به زودی پرونده آنها به دادگاه انقلاب ارجاع خواهد شد. برای این زوج سینماگر قرار بازداشت هم صادر و هر دو با قید کفالت آزاد شدند. مقدم و صنایع‌ها پیشتر از سوی مقامات قضایی جمهوری اسلامی به تبلیغ علیه نظام و اقدام علیه امنیت ملی متهم و ممنوع خوری شدند. صنایع‌ها روز یک شنبه 6 آبان به خبر آنلاین گفت که کیک محبوب من به تازگی جایزه هوگوی نقره‌ای بهترین فیلم جشنواره بین‌المللی شیکاگو را کسب کرده، اما او و همسرش مریم مقدم به دلیل ادامه دار بودن ممنوع خروجی خود نتوانستند به مراسم اهدای جایزه بروند. بینندگان عزیز، در این لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99 معتبر برا. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31 818-344-5050 از شبکه جهانی تلویزیون پارس. آیا از شما کلاهبرداری شده؟ نگران نباشید. جعل اسناد، جعل وکالتنامه، جعل قراردادها و حتی جعل وصیت‌نامه و غیره را ما قانوناً به نفع شما پیگیری خواهیم کرد. شماره تماس 818-577-77-59. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می‌کنم. وکیل نسرین جوادی، فعال کارگری زندانی که از تیر ماه سال 1401 به دلیل شرکت در تجمع صنفی در زندان است، خبر داد که با وجود امکان تخفیف قانونی برای مراقبت از فرزندش که مبتلا به دیابت 1 است، مقامات زندان با مرخصی او مخالفت کردند. رامین سفرنیا، وکیل نسرین جوادی، به روزنامه اعتماد گفت که پزشکی قانونی
اعلام کرده که نسرین جوادی به دلیل مشکلات جسمانی قادر به تحمل زندان نیست، اما این موضوع در پرونده‌اش ثبت نشده است. این وکیل دادگستری افزود که موکل او بیش از 2 سال و 4 ماه در زندان بوده و درخواست‌های مرخصی و آزادی مشروط او با وجود گذشته بیش از نیمی از محکومیتش پذیرفته نشده است. او تاکید کرد که در حالی که شورای زندان با آزادی او موافقت کرده و پرونده‌اش در دادستانی تهران در حال بررسی است، هنوز پاسخی دریافت نکردند و این تأخیر ممکن است که بر سلامت تنها فرزند او تأثیر منفی بگذارد. گزارش حاکی است که کوروش فرزند نسرین جوادی تنها در بیمارستان و در بیهوشی کامل و در کماست و جز مادرش هیچ کس دیگری را ندارد. مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری ایران و رئیس شورای عالی انقلاب فرهنگی، در حکمی زهرا سادات مشیر استخاره همسر محمد باقر قالیباف رئیس مجلس در ایران را به عنوان عضو ستاد ملی زن و خانواده منصوب کرد. پزشکیان این حکم را که در جلسه 20 شهریور ماه سال 1403 شورای عالی انقلاب فرهنگی به تصویب رسانده بود برای اجرا ابلاغ کرده است. زهرا مشیر پیش از این و به خاطر حضورش در سمت مدیریت اداره امور بانوان شهرداری تهران و مشاور شهردار در زمان حضور قالیباف در شهرداری تهران انتقادات بسیاری را متوجه خود کرده بود. این حکم چند ماه بعد از انتخابات ریاست جمهوری زودهنگام در ایران و در شرایطی که محمد باقر قالیباف از گزینه‌های اصولگرایان و جمله رقبای پزشکیان در جریان رقابت‌های انتخاباتی بود صورت گرفته است. وزارت بهداشت لبنان روز دوشنبه 7 آبان ماه اعلام کرد که در حمله هوایی اسرائیل به ساختمانی در محله الرمل در مرکز شهر ساحلی سور در جنوب لبنان 7 تن کشته و 10 تن دیگر زخمی شدند. شهر سور که در فهرست میراث جهانی یونسکو قرار دارد، هفته گذشته مورد حملات شدید اسرائیل قرار گرفت که این حملات باعث تخریب گسترده در مرکز این شهر شده است. ارتش اسرائیل امروز دوشنبه دستور تخلیه منطقه وسیعی از شهر ساحلی سور لبنان از جمله مناطقی که پیش از این دستور تخلیه آنها صادر شده بود را صادر کرد. این دستور جدید تخلیه شامل مناطق بسیار نزدیک به هتلی است که خبرنگاران در آن رفت آمد می کنند. ارتش اسرائیل هشدار داد که به اهداف حزب الله در مناطق تخلیه شده حمله خواهد کرد. سخنگوی ارتش اسرائیل دستورالعمل‌های تخلیه را از طریق حساب کاربری خود در شبکه اجتماعی ایکس منتشر کرد. او با نشان دادن نقشه منطقه‌ای که قرار است هدف حمله اسرائیل قرار بگیرد، از ساکنان برخی مناطق شهر سور خواست که به سمت شمال رودخانه العلا حرکت کنند. مدیرکل وزارت دفاع اسرائیل میگوید که سامانه رهگیری لیزری پرقدرت اسرائیل که با نام پرتوب آهنین شناخته میشود، قرار است که تا 1 سال آینده عملیاتی شود. به گزارش تایمز اسرائیل، ایال زامیر طی مراسم امضای قرارداد 2 میلیارد شکل با شرکت‌های اسرائیلی سازنده تجهیزات دفاعی رافائل بلبیک گفت که انتظار می‌رود اولین قابلیت این سامانه لیزری زمینی تا 1 سال آینده وارد خدمت عملیاتی شود. پرتاب آهنین به گونه‌ای طراحی شده که در کنار سامانه‌هایی مانند گنبد آهنین عمل می‌کند و پرتاب‌های کوچک‌تر را سرنگون می‌کند. شرکت رافائل در وبسایت خود پرتاب آهنین را به عنوان یک سامانه تسلیحاتی لیزری پر انرژی رده 100 کیلووات توصیف می کند که پیش بینی می شود اولین سامانه در رده خود باشد. طبق گفته این شرکت، این سامانه در هدف قرار دادن تهدیدها در فواصل چند صد متر تا چند کیلومتر موثر است. دولت عراق اعلام کرد که در نامه اعتراضی به آنتونیو گوترش، نبی کل سازمان ملل متحد و شورای امنیت سازمان ملل متحد، استفاده اسرائیل از حریم هوایی خود برای حمله به ایران را محکوم کرده است. بسام علوی سخنگوی دولت عراق در بیانیه اعلام کرد که نامه نقض آشکار حریم هوایی و حاکمیت عراق توسط اسرائیل از طریق استفاده از حریم هوایی عراق برای انجام حمله به جمهوری اسلامی ایران در تاریخ 26 اکتبر را محکوم می‌کند. عباس عراقچی، وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی، روز گذشته اعلام کرده بود که آمریکا یک کریدور فضایی در اختیار نیروی هوایی اسرائیل قرار داده است. رمضان اجمن بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید.
شهرهای مختلف دو ایالت کالیفرنیا و نوادا. از زمان تصادف و صدمات بدنی، از ابتدا تا پایان پرونده، حتی تا ترایل و دادگاه با شماست. هیدری لا با بهره‌گیری از تیم گسترده حقوقی و با همکاری بیش از 10 وکیل برتر در کالیفرنیا و نوادا. در هیدری لا پرونده شما برای ترایل و لیدیگیشن به دفاتر دیگر سپرده نمی شود. 818-818-0707 hidarilaw.com. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلچر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. به به، هیچی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. یادتونه قدیما میرفتیم لب چشمه، درکه، دربند، چلو کباب سفارش میدادیم؟ غذا به همون نمیچسبید تا اون دوغ محلی و طبیعی رو مینوشیدیم. الان هم تنها دوغی که کاملا به یاد دوغای خونگی خودمون میندازه دوغ بیبلوسه. سالم، کاملا طبیعی، خوشتم، تهیه شده از ماست و شیره بدون هورمون و مواد افزودنی. امتحان کنین، خودتون تایید خواهید کرد که هیچ چیزی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. خبرها را دنبال میکنیم. مصاحبه 3 ساعته دانا ترامپ نامزد جمهوری‌خواه انتخابات ریاست جمهوری با جو روگان، محبوب ترین پادکستر آمریکا، به تازگی پخش شد. در این گفتگوی مفصل رئیس جمهور پیشین آمریکا درباره همه چیز از بزرگترین اشتباه دوران ریاست جمهوریش گرفته تا آنچه به رهبر کره شمالی گفته و امکان وجود موجودات پرازمینی صحبت کرد. ترامپ به روگان گفت که بزرگترین اشتباه دوره ریاست جمهوریش در سالهای 2017 تا 2021 این بود که چند نفری را انتخاب کرد که نباید انتخاب میکرد. او گفت آنها نو محافظه‌کاران یا افراد بد یا افرادی که وفادار نبودند هستند. اشاره ترامپ به نو محافظه‌کارانی است که از سیاست خارجی مداخله جویانه آمریکا حمایت می‌کنند. ترامپ درباره جان کلی، رئیس دفتر سابق کاخ سفید، گفت کلی آدم قلدر اما ضعیفی بود. جان کلی هفته گذشته به نیویورک تایمز گفته بود که ترامپ رئیس سابقش تمایلات فاشیستی دارد. دونالد ترامپ همچنین از جان بولتون، مشاور امنیت ملی پیشین خود، به عنوان احمق نام برد اما اذعان کرد که او گاهی مفید بوده است. ترامپ گفت که رهبرش به رهبر کره شمالی گفته است که به جای ساختن موشک به تعطیلات برود. به وجود موجودات فرازمینی را هم محتمل دانست. احسان شریفی پور، دبیر انجمن سکته مغزی ایران، با استناد به داده‌های دو مطالعه کشوری گفت که سن سکته مغزی در ایران 10 سال پایین‌تر از دیگر نقاط جهان و این عارضه دومین علت مرگ ایرانی هاست. مطالعاتی که دبیر انجمن سکته به داده‌های آنها استناد کرده تا یه سال‌های 2010 و 2020 در خراسان، قم و مناطق مرکزی ایران انجام شدند. نتایج این تحقیقات نشان می‌دهد که بروز سکته مغزی در ایران حدود 150 تن به ازای هر 100 هزار تن در سال و حدود 1.5 برابر متوسط جهانی است. به گفته دبیر انجمن سکته مغزی، سن سکته مغزی در جهان حدود 75 تا 80 سال و متوسط سن بروز این عارضه در ایران حدود 65 تا 70 سال است. دبیر انجمن سکته مغزی ایران درباره راه‌های پیشگیری از سکته مغزی هم گفت که اگر افراد پیوسته فشار خونشان را چک کنند و در صورت ابتلا به فشار خون روند درمان را جدی بگیرند، احتمال سکته مغزی کاهش می‌یابد. دیابت، چاقی، بی‌تحرکی، استعمال دخانیات، استرس و اختلال‌های خواب احتمال سکته مغزی را بالا می‌برند. در افرادی هم که فعالیت بدنی کمی دارند و از الگوی غذایی نامناسبی پیروی می‌کنند، نسبت به افرادی که ورزش می‌کنند و الگوی غذایی مناسبی دارند، احتمال سکته بیشتر است.
بینندگان عجمن به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق فرمان آقای سپهر. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.